بینندگان گرامی، درود به شما. برنامه این هفته سینما اختصاص داره به پخش دو فیلم از کامران شیردل به نام تهران پایتخت ایران است و ندامتگاه یا زندان زنان. دو فیلم کوتاه به نام اراذل اوباش از چگونگی پایمال کردن حقوق ابتدایی مردم توسط پاسداران جمهوری اسلامی و یک فیلم کوتاه درباره نجات زندانیان در حال اعدام توسط مردم. این فیلم ها رو به ترتیب برای شما پخش میکنیم. فیلم اول یعنی تهران پایتخت ایران است. در زمان شاه فیلم برداری شده، ولی در اون زمان از مونتاژ و تکمیل شدنش جلوگیری کردند. اما کامران شیردل موفق شد پس از انقلاب دوباره این فیلمو از انبار اداره سانسور بیرون بکشه و مونتاژ و برای نمایش آمادش کنه. این فیلم نمونه ای از فقر شدید مردم محروم حاشیه‌نشین شهرهای بزرگ ایرانه که امروز یعنی پس از 30 سال سلطه تبهکارانه جمهوری اسلامی هم این فقر و نکبت همچنان گریبانگیر مردم محروم حاشیه شهرهای بزرگ جامعه ماست. ما در همین برنامه برخی از فیلم‌های دیگر رو در این زمینه که در حال حاضر در ایران تهیه شده برای شما نشون میدیم تا مقایسه هر دو رژیم ضد مردمی شاه و جمهوری اسلامی به شکل بارزی آشکار باشه. یعنی مقایسه دو رژیمی که هر دو بر ضد مردم جامعه ما حرکت کردند و تباهی روزگار کنونی رو به وجود آوردن. با هم این فیلم رو میبینیم. به رنجبران و ستمکشان، به دستهای بتشکنی که از اعماق برخاستند و در آرزوی بهروزی کوخنشینان حکومت کاخها را سرنگون کردند و به امید تداوم این حرکت. فرهنگ ملی وابسته به سازمان زنان ایران. پس از انقلاب مقدس شاهنشاه هر فردی وظیفه داشت در راه به ثمر رساندن این انقلاب سفید قدم‌های مؤثری بردارد. گروه فرهنگ ملی هم از سال 1342 قدم‌های مؤثرش رو در محلی به نام خزانه برداشت. این محل که واقع است در جنوب شهر دارای 27,000 نفر جمعیت.
ما به این محل رفتیم دیدیم حقیقتاً مشکلات بسیاری در این محل وجود داره. از جمله فقط 2 مدرسه بود و از نظر حمام و نظافت بسیار بسیار عقب مونده بود. همچنین از نظر وضع بیکاری مردم عجیب به چشم میخورد. از هر 10 خانواده 6-7 خانوادهش بیکار بودن. وضع تفریح بچه ها تقریبا 0 بود و معلوم نبود تکلیف این بچه ها چیه. شاهنشاه آریامهر در تهران زندگی می کنند. مخصوصا همین امروز ما رفتیم در یکی از این خونه هایی که واقعا رقت انگیز بود. در یک اتاق لااقل 10 تا 15 تا بچه از اون اتاق می آمدن بیرون بدون اینکه وسایل اولیه زندگی رو حتی اینها داشته باشن. و حتی ما پرسیدیم که اینها چطوری خودشون رو گرم میکنن. گفتن که اغلب سگ‌ها رو بغل میکنن که از گرمای حرارت بدن سگ استفاده بکنن. و بیمارستان‌های بسیار است که مردم شب و روز در آنجاها کار می کنند. کشاورزان نیز در زمستان ما الان به نتایج بسیار خوبی در این محل رسیدیم و نقشه های خودمون رو الان داریم پیاده میکنیم یکی بعد از دیگری و امیدواریم به قدری زود برسیم به آرزوهای خودمون که به زودی این محل رو ترک کنیم و به یک محل دیگه بریم. زحمت میکشند در روستاها. زحمت ایران از زمان بسیار قدیم پادشاه داشته است. ایران از زمان بسیار قدیم پادشاه داشته است. پادشاهی از پدر به پسر به ارث میرسد. به پسر بزرگ پادشاه ولیعهد میگویند. پادشاه ما اعلی حضرت محمد رضا شاه پهلوی است. پادشاه ما اعلی حضرت محمد رضا شاه پهلوی است. ولیعهد ما از موقعی که ما در این محل شروع به تدریس کردیم تعداد داوطلبا خیلی کم بود. دفعه اول که ما در این محل وارد شدیم از ما به توسط سنگ و پوست خربزه استقبال میکرد و در طی این مدت به بسیاری از رنج‌ها و ناراحتی‌ها که ناشی از بیکاری یا کارهایی که مثلا اینا شغل پدراشون یا برادراشون جز چوبکی و نمکی و آب حوضی نیستش کار میکنن. حتی من یه روزی رفتم در خونه در زدم، یه دختر خانمی اومد بیرون، گفتم که باباتون چی کار است؟ گفتش که من پدر ندارم ولی شوهرم اول دزد بوده فعلا بیکاره. بعدش گفتش که من چجور میتونم با این فکری که دارم بیام درس بخونم. وقتی ما به این محل رفتیم دیدیم وضع خانوادگی مردم ابداً بهش توجه نمیشد. زن و مرد خیلی زود از هم جدا می شدن و معلوم نبود تکلیف این بچه ها چیه. خودم یه پیرمردم، یه زنم دارم
که یه بادی داره وقتی که میگیره به خود اصلا خودش نمیدونه هیچ. نشستیم یه لقمه نون خالی میخوریم، این بادا گرفت و همین چای افتاد این طرف بود، آوا ریخت دست پاش هم میسوزونه. دیروز بردم قبر آقا یه دوا گرفتم براش. امروز باز رفتم این دکتر علی آباد بردم مریض خونه. به دختر داشتم سه مال اون مریض بود، همشون خبر دارم مریض بودن. وضعیت من امسال خیلی خرابه، باز هر سال بهتر بود. باز کارگری من آبوزی اون طرف کار میکردم. امسال هم خودم مریض شدم، اما خودم بچم هم یه بچه دیگه دارم دختر بزرگ، اونم مریض شد. وضعیت من امسال خیلی خرابه. مثلا میگم دو تا لحاف داشتم یکیشو فروختم، اینم وضعیت من لحاف میمونه. شوهرم الان 7 ماه بیکاره، من وسایل زندگی درست ندارم. الان 6 ماه کرایم پس افتاده. من مستجمع 45 تومن کرایه میده. 45 تومن 7 نفرم خوری. 7 نفر خود یکی نیست که آینده به من فکر کنه. دیگه پول ماشین نداشتم که باز که کسی نبود ازش بگیرم. زورم به لحافم بردن تو کملیک 50 تومن که پول لحاف باشه فروختم 20 تومن. آب لوله کشی اصولا وجود نداشت. بعد از مدت‌ها با سعی زیاد یکی دو چاه زدن و لوله کشی موقتی بدون اینکه آب تصفیه شده باشه کردن و خلاصه مشکلات بسیاری در این شهر با روح انبوهی که وجود داشتن به چشم می‌خورد. کوره ها هم که معرکه می‌کردن همینطور روی سر این مردم دوده می‌ریخت. به محض یک باران مختصری می آمد تمام این جنوب شهر این گودها پر می شد از لجن و ماه‌ها برای مردم بیچاره باقی می ماند. ما در این مدرسه از ساعت 8 صبح تا 6:30 بعد از ظهر کلاس داریم و کلاسامون هم 1 ساعت و نیم به 1 ساعت و نیم عوض میشه. در مدتی که با این زنها و بچه‌ها بودم به استعداد فوق‌العاده اونها پی بردم و این مسئله خیلی عجیب به نظر میاد چون اینها فاقد تمام امکانات اولیه زندگی هستن و شاید در شبانه روز یک وعده غذای درست حسابی هم نمیخورن. نمایندگان مردم در مجلس سنا و مجلس شورای ملی جمع می شوند و کار می کنند من یه نفر کارگر هستم روزی 8 تومن مزدمه و این 8 تومنم عمره تو زندگی میگذارنم با این. حالا شب معلوم نیست 2 تومن اضافه تر داشته باشم میبرم خونه واسه زن بچه هم نداشته باشم که هیچی، باید برم خونه بگم بخوام پدری مادری برادر کسی هم نداره، هیچ کس نداره. شب که میخواییم بریم خونه وضعیت ما خرابه. صبح کار میکنیم تا ظهر یه تیکه نونی بگیریم بریم عمراتمون بگذره، اونم میریم با خونه دل میخوریم. اینم رسم زندگیه. 24 ساعته اینجا گرفتاریم ما. یا پاسبان میاد مزاحممونه یا مأمور برزنه. یه آدم بدبخت بیچاره‌ای که مثل ما کنج خرابه گرفتن نشستن، عوض اینی که بیان یه انفاقی در حق ما بکنن نمیکنن، ظلم میکنن در حق ما. بابا خب ما مسلمونیم، ما هم بشر بودیم، ما هم لباسی تنمون بوده، حالا به این روزگار افتادیم کنج این خرابه گرفتیم نشستیم. یه نفر نیست اقلا بیاد یه دردی از دل ما برداره با 7-8 تا عائله. بله قربان، سکنا نداریم، زندگی نداریم. همینجوری وقتی سکنا نداشتیم انگار هیچی نداریم. صنایع زندگیمون خرابه دیگه، وضع خودمون خراب. بشر وقتی سکنا نداشت مثل اینی که هیچی در زندگی نداره. اجالتا که حالا دادیم تو خاک ایران تحصیل ما بیکاریم. روزی چند تا از این پاکت ها باز میکنید؟ ما روز 500. دونه چقدر میگیرید؟ دونه 1 چند وقتی که مشغول این کار هستی؟ خیلی. سوادم داری؟ نه. هیچی؟
پاکت‌ها رو چیکار می‌کنی؟ میفروشیم دیگه. به کی می‌فروشی؟ بازار. این پاکت‌ها برای چه کاری مصرف میشه؟ ها؟ این پاکت‌ها برای چه کاری مصرف میشه؟ بقالا. از اون بقالا مصرف میشه. زباله این شهر منظم برداشته نمیشد، به طوری که توده های زیاد زباله در هر گوشه و کنار به چشم میخورد. قدرتی خدا کار ما به جای کشیده شده که مثل حیوانه باید توی زباله ها اموراتمون رو بگذاریم، خرجمون رو پیدا بکنیم. چه سال زحمت میکشیم هیچی نداریم. الان بی سر و سامون و بی زندگی و تو خرابه داریم زندگی میکنیم. این وضع ماست دیگه. بعد اینی که این همه زحمت ها میکشیم این کف دستمونه ببریم. همین دیگه سرگذشت ما همینه دیگه. باز شد دیدگان من از خواب، به از آفتاب عالمتاب. از افق صبحم سفیده دمید، آسمان همچون نقره گشت سفید. این پدرش مغنیه، صبح ساعت 6 میره، شبم که ساعت 7 غروب میاد. این بچه‌هاشون که 2 سال کچلی گرفتن، صبح تا شبم که بچه‌هاش هم تو ولوسلونن. کسی نیست از اینا پرستاری کنه. ما داشتیم میرم کارخونه شیشه روزی 25 غروب میگیریم. روزا اینا هیچ پرستاری ندارن. فقط مادر هست یه وقت از اینجا نره یه وقتی جایی میرسن. این بچه‌ام که خودتون که می‌بینید که اینطوری مریضال افتاده، کسی هم نیست اینو بیمارستان ببره. هیچ نیست، نداره، نمیتونه اگه یه روز تعطیل کنن، نداره شب بخورن. پدر دو تایشون روزی 9 تومن میگیرن، زنش و شوهرش عملم که میکنن 3 تومن شب 3-4 تومن پول عملشه. روزا هم که نون خوش میخورن. و حالا که مشکلات رو گفتیم بایستی بگیم که واقعا ما رسیدیم به نتایج کار خودمون و این نه به طور کامل. والا اینا خون فروشن، یعنی از روی استیصال و بدبختی خون خودشونو میفروشن. یه ساندویچ بهشون میدن 15-20 تومن گیرشون میاد، 5 تومنشو میدن به دلال خون، باقیش هم در دوازه رو سر میدن تا خونشون دوباره جا بیفته برن از نو بفروشن. ما الان به نتایج بسیار خوبی در این محل رسیدیم و نقشه های خودمون رو الان داریم پیاده میکنیم یکی بعد از دیگری و امیدواریم به قدری زود برسیم به آرزوهای خودمون که به زودی این محل رو ترک کنیم و به یک محل دیگه بریم. اما از همین جا من دعوت میکنم خواهران من بیایید با ما همکاری کنیم، ما هم خواهران خودمون رو ببریم به هدفی که داریم برسونیم و برای باسواد شدن هرچه زودترشون، برای پیشرفت هرچه بهترشون، برای وضع اقتصاد خانواده هاشون کمک و همراهی بکنیم. تصاویرت خوب بود؟ بله. تهران پایتخت ایران است. تهران پایتخت ایران است. تهران پایتخت ایران است. بینندگان عزیز، نمونه دیگری از زندگی مردم ایران رو در فیلمی می‌بینیم که ایران رویای ناتمام نام داره. این فیلم بخش دوم فیلمیه که چندی پیش به همین نام برای شما پخش کردیم. شما به راحتی میتونین این فیلم رو با نمونه اون، یعنی تهران پایتخت ایران است که در زمان شاه ساخته شده، مقایسه کنین و ببینین که پس از 30 سال تغییر در زندگی مردم تهیدست شهرهای جامعه ما تا چه حد بوده. من
بیش از این در این باره سخن نمیگم و فیلم رو برای شما پخش میکنم. خاموشه علی آقا، شما الان تو زندگی مشغول کار و زندگی نیستی؟ هیچ کاری نداری؟ نه. بیکاری؟ خانومت داره کار میکنه جای شما ها؟ بله خانوم. احساست چیه؟ مشکله برای من. مشکل یعنی چی؟ یعنی ناراحتی که خانومت داره کار میکنه یا چون مشکل داری خودت؟ هم مشکل دارم، هم اون کار میکنه وجدانم قبول نمیکنه. چون دیکس دارم نمیتونم. حالا یه سوال شخصی بکنم، اگه وجدانت قبول نمیکنه چطور راضی میشی که خانومت کار بکنه یه بخشی از پولشو استفاده بکنی برای یه کار دیگه ای؟ دیگه چاره ندارم. چاره نداری؟ میافتم تو خونه. یعنی فکر نمی کنی که با اون پول میشه کار دیگه ای انجام داد؟ چرا میشه، ولی خب منم میافتم تو خونه. موادشو از کجا تامین میکنه؟ دیگه من کار میکنم دیگه. یعنی پولشو شما میدی؟ آره دیگه چیکار کنم؟ چقدر پول میدی برای موادشون؟ روزی 1000 تومان مثلا میگیریم 2 روز استفاده میکنه، روزی 500 تومان. یعنی روزی 500 تومان میذاری کنار برای موادشون؟ آره دیگه. نمیتونی این روز 500 تومان رو برای بچه‌ها یه چیزی بخری؟ چیکار کنم؟ اینو میفته تو خونه. مثل مریض. مجبورم دیگه. تلاش نکردی ترک بکنه یا شما؟ تلاش که والا چی بگم، اولا که پول نداشتیم ببریم ترکیش بدیم، بعد اونم که خب اینجا مراکزی نیست که مجانا بتونن ترک بدن؟ اگر هستن من نمیشناسم. من یه صبح میرم شب میام، بعض روز از تا ظهر میام بچه‌ها و 3 تا بچه گرفتاری. خیلی برام زندگی مشکله. من زن جوون خب برم در خونه کی؟ شما خودت احتیاط نداری؟ نه. خدا نکنه. نه خدا نکنه. بس. بچه‌ها تو کجا میبری برای تفریح؟ هیچ جا. زیاد تفریح ببرم همجا سر کوچه‌مون. اینجا یه پارک هست. اینا همش قربتی اینا. قربتی یعنی چی؟ یعنی کجایی؟ یعنی ایرانی نیستن یا از جای دیگه اومدن؟ نمیدونم، والا میگن قربتی دیگه، من نمیدونم کجایی. قریبن. آره دیگه. مال جای دیگه. که همه مواد میفروشن و تو چیز مثلا خیلی خلاصانه. شما خودت مواد رو تهیه میکنی برای شوهرت یا خودش تهیه میکنه؟ نه، من اینجا یه خانمه همسادمونه. درست اون میاره؟ آره اون میاره، مثلا 1000 تومان میاره، پولش میدم میبره. و 1000 تومان شما میری بهش پول میدی اون میاره؟ آره اون خودش میاره. اون از کجا میگیره؟ والا اون دیگه اونو نمیدونی؟ من نمیدونم. و بچه‌هات اینجا چیکار میکنن؟ گفتید جایی نیست برای اون که بازی بکنن؟ نه کی اصلا نداریم که من خودم برادرم اینجا، خواهرم اینجا، خیلی هم بچه‌ها خوبه، ولی اصلا من اینجا میبینم یک کوچه بالاتر میرم. این کاردستی هستش که شما درست کردی برای کوچه؟ این آره این کوچه خودش امروز درست کرد. این چیه؟ این حساب نمیدونم ماشین درست کرده. این از مثل که دوست داره پلیس بشه. من آره خیلی چیز داره. ایشون مثلا اسمش میلاده. آقا میلاد هست، میخواد پلیس بشه. ها بهش گفتم چرا میخواد پلیس بشه؟ میگه میخوام معتادا رو دستگیر کنم. آره میلاد به من میگفت میخواد در آینده بزرگ بشه پلیس بشه، میخواد معتادا رو دستگیر کنه. اگه بزرگ بشه پلیس بشه چه احساسی داره بیاد اول سراغ شما؟ پیتزا هم خوردی تا حالا؟ نه. تا حالا پیتزا نخوردی؟ از این ساندویچایی که تو شهره چی؟ دو سه بار ساندویچ خوردی؟ خودت تنها خوردی یا با مامان بابا با هم رفتی؟ تنها پولش رو از کی گرفتی؟ بعد موقع بابام پول مدرسه میده، مامانم پول مدرسه میده. پول مدرسه چقدر میگیری سجاد؟ 100. روزی 100 تومن؟ با 100 تومن میشه چی خرید اینجا؟ 2 تا کلوچه یا یه 2 تا چیتا همین؟ اگه بخوای چیزای بیشتر بخری چیکار میکنی؟ پولشو نداریم. بزرگ شدی میخوای چی کاره بشی؟
فوتبالیست. چرا فوتبالیست؟ علاقم به فوتبال. دوست داری یه فوتبالیست مشهور بشی؟ بله. مثل کی؟ مثل علی کریم. مثل علی کریمی؟ بله. آها، بعد وقتی فوتبالیست مشهور شدی دوست داری پولدار هم باشی؟ بله. اگه پول خیلی زیاد دستت بیاد اولین کارهایی که میکنی چیه؟ مامان بابامو میبرم خونم، بعد ماشین براشون میخرم، خونه براشون میخرم، فقیرها کمک میکنم. به فقیرها چه کمکی میکنی؟ بهشون اگه زیاد پول داشته باشم براشون خونه میخرم. برای همه فقیرها میخوای خونه بخری؟ نه، برای یه دونش. ها، برای یه فقیر میخوای این کارا رو بکنی؟ بله. باری کلا به تو سجاد. ولی اول یه خونه واسه خود میخری ها؟ بله. حاضر هستی اول قبل از اینکه واسه خود یه خونه بخری واسه یه فقیر یه خونه بخری؟ آره. آره؟ بله. ولی بهتر نیست اول واسه خود یه خونه بخری؟ نه. چرا؟ چون فقیرها گناه دارن، خونه ندارن، بیرون شبا بیرون میخوابن؟ بله. ای بابا، چند تا فقیر میشناسی تو؟ زیاد. شبا بیرون میخوابن؟ بله. مگه دوستایی تو هم تو میشناسیشون؟ نه، ولی خیابون رد بشیم میبینی. اینجا دور بر شما زیادن اینایی که تو خیابون میخوابن؟ بله. فکر میکنی چرا تو خیابونن؟ چرا خونه ندارن؟ نمیتونن برن بیرون کار کنن؟ نه، معتادم نمیتونن. معتادن؟ بله. فکر میکنی معتادا رو کی معتادشون میکنه؟ رفیق بعد. رفیق بعد معتادشون میکنه؟ بله. اگه یه معتادی باشه که رفیق هم نداشته باشه ولی معتاد باشه چی؟ نمیدونی چجوری معتاد میشه؟ نه. گم کردیم بلکن تو باشی ستاره راستی نارن ماهی بردن الله سرم ره دشمنان از راه بردن بیا بریم کدوم کو همون کوهی که آهونام داره آی بله بچه سیاد به پایش دام داره آی بله بچه سیدم رامزن بچه سیدم رامزن آهوی کوه هم رامزن خواب آهو به خواب یاد بیماند بله بیا بریم دشت کدوم دشت همون دشتی که خرگوش نام داره آی بله بچه سیاد به پایش دام داره آی بله بچه سیدم رامزن بچه سیدم رامزن خرگوش دشتم رامزن خواب خرگوش به خواب یار میماند بله بیا بریم چاه کدوم چاه همون چاهی که کفتر نام داره آی بله بچه سیاد به پایش دام داره آی بله بچه سیدم رامزن بچه سیدم رامزن کفتر چاه هم رامزن خواب کفتر به خواب یار بیماند بله بیا بریم باغ کدوم باغ همون باغی که قمری نام داره آی بله بچه سیاد به پایش دام داره آی بله بچه سیدم رامزن بچه سیدم رامزن قمری باغم رامزن خواب قمری به خواب یار بیماند بله مسافری؟ نه بابا تنها اومدی؟ آره؟ با داداشت اومدی؟ برای چی اومدی؟ از کجا اومدی؟ ها؟ با این اومدی؟ دوتایتون با هم؟ چه کار میکنی تو زمینه؟ چه کار میکنید اینجا؟ اینجا چه کار میکنی؟ گدایی میکردی؟ اینجا گدایی میکردی؟ آره تو زمینه؟
بینندگان گرامی، حالا نوبت میرسه به پخش فیلم ندامتگاه یا زندان زنان. این فیلم رو هم کامران شیردل در زمان شاه ساخته و در اون به سرنوشت تلخ زنان و کودکان و خانواده هایی میپردازه که در اثر فقر و بیسوادی کارشون به زندان میکشه. چیزی که در این فیلم بسیار قابل توجهه زندگی دردناک کودکانیه که همراه مادراشون در زندان ها به سر میبرن. طبعا محیط محدود زندان که فاقد هر گونه فضای آزاد و شاد برای بچه هاست و کمترین امکان بازی و آموزش بچه ها در اون فراهم نیست، یعنی یک محیط خشن و پر از هیاهو و توهین و آه و ناله به روحیه حساس این کودکان به شدت آسیب میرسونه و آینده و زندگی بعدی اونا رو با خطرهای بسیار روبرو میکنه. بسیاری از این بچه ها با زندانی شدن مادر حتی امکان آمدن به همین زندان و زندگی در محیط محدود اونجا را هم ندارن و مجبورن بدون داشتن سرپرست و مواظبت و نگهداری در خونه تنها بمونن و خطرهای بسیاری تهدیدشون کنه. در مقابل این وضعیت برخورد حاکمیت‌های ضد مردمی با این زندانیان و بی توجه کامل به زندگی خانواده و کودکان آنها نمونه بارزی از بیگانگی با زندگی و آینده مردم بی‌دفاع و کودکان از طرف این حکومت هاست. این گونه برخورد در زمان حاضر، یعنی در حاکمیت جمهوری اسلامی، بسیار بدتر از گذشته است و زندانیان افزون بر فضای تنگ و عدم امکان رسیدگی به کودکانشون دچار فقر شدید و زجر و شکنجه‌ای هستند که نشانه ارتجاع و جنایتکاری حاکمان کنونیه. با هم این فیلم رو می‌بینیم. اینجا هستید؟ 1 ماه و 4 روز. چقدر به احتیاط دارید؟ 1 گرم کشتم. الان ترک کردید دیگه؟ بله. چه مدرسه شما رو معرفی کرده؟ مادرم. ندامتگاه زنان تهران. سرگرد نوشین رئیس ندامتگاه زنان به سوالات ما پاسخ می‌دهد. تعداد زندانیان 222 نفر زن در این ندامتگاه به سر میبرند که از این عده 64 نفر محکوم و بقیه تحت قرار. جرم این زنها چیه؟ بیشتر این زنان به اتهام حمل مواد مخدر و سرقت و قتل تحت تعقیب است. چه کمک‌هایی از خارج به ندامتگاه زنان میشه؟ از طرف انجمن حمایت زندانیان و وزارت آموزش و پرورش و سندیکای خیاطی آموزشگاه‌های آزاد کشور و کمیته پیکار با بیسوادی کمک‌های انجام میشه. به چه کمک‌های دیگری برای بهبود وضع ندامتگاه احتیاج دارید؟ ما به همه نوع کمک فرهنگی و بهداشتی نیازمندیم. هر نوع کمکی که از طرف مؤسسات خیریه و وزارتخانه‌ها و اشخاص خیر انجام بشه مورد نیاز است.
و اون مرزها رو اکثرا ما خودمون این کار رو تو برای کار شما التماس کردیم که زودتر کار این قانون تمام بکنیم. سرگرد آل احمد مسئول امور آموزش زندانیان میگویند منظور و هدف اصلی این است که زندان به یک آموزشگاه مجهز به کلیه وسایل آموزشی و پرورشی و بهداشتی تبدیل بشه و بر مبنای این اصل برنامه‌هایی تحت عنوان مبارزات مثبت زندان‌ها تنظیم و به موقع اجرا گذارده شده و به همین علت کلاس‌های پیکار با بیسوادی، خیاطی، پلسازی، بهداری در زندان تشکیل شده تا زندانیان در این قسمت‌ها طرز خوب فکر کردن و آشنایی به زندگی تمیز و آبرومند رو عملاً فرا بگیرن و به طرز شایسته به اجتماع برگردند. حسن دوست دارد زینت با سواد شود، با سواد شود. خانم طیبه ضیایی سرپرست کلاس‌های فنی ندامتگاه به سوالات ما پاسخ می‌گویند. خانم شما کارمند رسمی هستید؟ خیر، من از 3 سال قبل به اتفاق عده‌ای از همکارانم به طور افتخاری در زندان مشغول فعالیت هستیم. شما فرزند هم دارید؟ بله، من 3 فرزند دارم. با وجود این وقت کافی برای فعالیت‌های اجتماعی پیدا می‌کنید؟ بله، من تصور میکنم هر خانمی اگر برنامه‌های زندگیش مرتب باشه و هرج و مرج نباشه میتونه در فعالیت اجتماعی شرکت کنه. آیا برای پیشرفت بیشتر تعلیم و تربیت زندانیان احتیاج به کمک دارید یا نه؟ مسلمه که احتیاج به کمک داریم. ما انتظار داریم از عموم مردم خیر که برای توسعه کارمان به ما کمک بکنن. قبل از اینکه بیای زندان شغلت چی بود؟ شغلم خانم داری، بچه داری. هیچ کار دیگه ای نمی کردی؟ از خودت درآمدی داشتی؟ نه. اسم سردار؟ پروین عرفانی. شغل شما؟ مددکار اجتماعی ندامتگاه زن. کار مددکاری اجتماعی در زندان چی هست؟ رسیدگی و کمک به حل مشکلات شخصی و خانوادگی زنان زندانی. پس شما با خانواده زندانیان هم تماس دارید؟ بله، به نظر من مهمترین کمکی که مددکار به زندانی میکنه رسیدگی به وضع خانوادگی اوست. برای اینکه ما میدونیم اگر زنی به هر عنوانی از خانوادهش جدا بشه و به زندان بیاد چه مشکلات عظیم مادی و معنوی برای خودش و خانوادهش به خصوص اطفال معصومش پیش بیاد. ممکنه بچه‌ها دچار ناراحتی‌های روحی و عاطفی بشن، ممکنه از تحصیل باز بمونن، ممکنه کمبودهایی از لحاظ بهداشتی پیدا بکنن که مددکار در تمام این موارد با رضایت شخصی زندانی به خانوادهش کمک. آیا کمک مادی هم به خانواده زندانیان میشه؟ اگر چنانچه مسلم شد که خانواده زندانی واقعا احتیاج به کمک مادی داره، ما از طریق انجمن حمایت زندانیان ماهیانه مبلغی به آنها کمک میکنیم که مختصره و کفا به زندگی آنها را نمی‌رسه. اسم شما چیه؟ قمر. چند وقت زندان هستی؟ 5 ماه. چقدر دیگه باید بمونی؟ معلوم نیست بلا تکلیف. چند تا بچه داری؟ 9 تا. چند تاشون تو زندان هستن؟ 2 تاشون. از 7 تا بچه دیگه کی نگهداری میکنه؟ در منزل پلو پدرشونن. شوهر شما چی کار است؟ سرپیش خدمت رستوران‌های مسافربری قطار. وقتی شوهرت میره سر کار کی از بچه‌ها نگهداری میکنه؟ بچه‌ها پلو هم پلو خودشونن. شب به شب بردارم که توی شرکت تعاونی راهن کار میکنه، شبا میاد منزلمون میخوابه. بچه‌ها میرن مدرسه؟ بله. چند تاشون مدرسه میرن؟ 4 تاشون. 3 تا دیگه چی؟ 3 تا دیگه‌شون هم تو منزله. یه دونه کوچیکش منزل مادرمه. بقیه هم توی خونه. شما هیچ دلتون برای بچه‌هاتون تنگ نمیشه؟ شب و روز ناراحتی بچه‌هام میکشم.
بچه‌هایی که بی پدر مادر در منزل باشه، یا زیر ماشین بره یا از بالا پشتون بیفته، یا بچه همساده بیاد سرشو بزنه و بشکنه. قیچی الان خورده بالای پیشونی ابروی بچه، چشمش خونریزی کرده زیر پوست. الان چشم بچه‌م اومده بالا، باید برم دکتر بدم عمل کنم تا چشمش خوب بشه. الان موقع تحصیل بچه‌هاست که میخوام برم مدرسه. بچه‌های من یکی کلاس 6، یکی کلاس 5، یکی 4، یکی 3، یکی 2، یکی اوله. الان میخوام برم مدرسه. صبح مادر میخواد که اینا چایی بده، ظهر نهار بده، اینا رو آماده مدرسه بکنه. وقتی پدر در منزل نباشه، مادر وسایل اینها رو مرتب نکنه، مجبور بچه فرار کنه با این لات با اون لات، از مدرسه و درس و مشقش هم عقب بمونه. الان تقاضا کردم بچهای منو اینجا در پرورشگاه بدن که خودم اینجا راحت باشم تا تکلیفم معلوم بشه. اسم شما چیه؟ نرگس. چند وقت زندانی هستی؟ تقریبا یه 5 ماه و 6-7 روزه. چقدر دیگه باید تو زندون بمونی؟ معلوم نیستش، دادگاه بایستی برم هنوز. چند تا بچه داری؟ 4. کجا هستن؟ برادر شوهرم نگه میداره. یه بچه من فلج هستش. خانم مددکار برده اونجا خودش، انجمن محلم کمک میکنه. وضعم هم خیلی خرابه. برادر شوهرت چرا نگهداری میکنه؟ پدرش در زندانه. چند وقت پدرشون زندانیه؟ پدرشم 6 ماست. بچه‌ها مدرسه میرن؟ نه خیر، بچه‌ام کوچیکن، یکیشم فلجه. از بچه فلجت کی نگهداری میکنه؟ برادر شوهرم نگهداری میکنه. خیلی هم مریض خونه بردم، معالجه کردم. اول خوب نبود، حالا ماشاءالله خود بهتر شد. اما دیگه نمیدونم چه بلایی به سرش اومده، دیگه خبر ندارم. در پس درهای بسته، در آن سوی دیوارهای ستبر، آنجا که چشمانداز را نیز پرده‌ای بافته از پنجه‌های فولادین در خویش بسته، یک مشت زن و در دلهای خسته و مغمومشان تنها امید تلخ و دوری از فردای آزادی که بسا هرگز نخواهد آمد. خانواده این زنان و اطفال بی سرپرست آنان به کمک شما احتیاج دارند. با شرکت در فعالیت‌های اجتماعی سازمان زنان ایران به این زنان زندانی کمک نمایید. بینندگان گرامی، در اینجا نوبت میرسه به پخش 3 فیلم کوتاه دیگه که نمونه ای از رفتار مأموران رژیم با مردم ایرانه. در فیلم اول میبینیم که جمهوری اسلامی در مقابل بحران موجود در جامعه، رواج تنفروشی، توسعه مواد مخدر و بسیاری نابسامانی‌های دیگه که همگی در اثر سیاست‌های به شدت ارتجاعی و غارت اموال عمومی و فشار و فقر و بیکاریه کوشش میکنه تا با زجر و شکنجه دادن مردم همه کوتاهی‌ها رو از گردن خودش واکنه و به گردن افراد بی‌دفاعی بندازه که ناچارن برای سیر کردن شکم و گذروندن زندگی خودشون دچار زندان و شکنجه و بدبختی میشن. جمهوری اسلامی به نام اراذل و اوباش این انسان‌های بی‌دفاع رو زجر میده و در منظر عمومی اونا رو وحشیانه کتک میزنه و شکنجه میده. همچنین مردان جوان و زنان جوان رو فقط به خاطر پوشیدن لباس متنوع و یا نوع موی سرشون به شدت آزار میده، تحقیرشون میکنه و به زندان و شکنجهگاهشون میندازه. اینها نمونه رفتار و برخورد جمهوری اسلامی با مردم ما و پایمال کردن حقوق اولیه اونها در همه زمینه هاست. و فیلم آخر فیلمی درباره نجات اعدامیایی که زندانیان سیاسی که دارن اعدام میشن توسط مردم، و این فیلم نشون میده که خشم مردم چگونه و تا چه حد میتونه نابسامانی‌های اجتماعی رو تحمل کنه و مردم کجا سر به شورش میگذارن. با هم این فیلم ها رو میبینیم.
واقعا مشکل مردم ما الان شکل موی بچه های ماست. بچه های دوستان موشون عجیلی بدارن به من تو چه ربطی داره؟ من تو به این مسئله اساسی کشور برسه. یعنی دولت باید اقتصاد رو سامان بده، فضای کشور رو آرامش ببخشه، امنیت روانی درست کنه، پشتیبانی بکنه از مردم. مردم سلاح گوناگون دارن، ما سنت های مختلف، اقوام مختلف، تیپ های مختلف، دولت خدمتگزاران هم هست. چرا مردم رو کوچیک میکنیم؟ یعنی واقعا مردم رو اینقدر کوچیک میکنیم که الان مشکل مهم جوانهای ما اینه که مدل موشون رو چجوری بذارن و دولت هم نمیذاره. یعنی شأن دولت اینه، شأن مردم اینه. این واقعا میذارم توهین به مردم ماست. چرا مردم رو دست کم میگیریم؟ واقعا اینقدر، یعنی الان مشکل کشور ما اینه که مثلا فلان دختر ما فلان لباس پوشید، یا الان مشکل کشور ما اینه، یا مشکل مردم ما اینه. مردم سلاح گوناگون دارن، ما سنت های مختلف، اقوام مختلف، تیپ های مختلف، دولت خدمتگزاران هم هست. چرا مردم رو کوچیک میکنیم؟ یعنی واقعا مردم رو اینقدر کوچیک میکنیم که الان مشکل مهم جوانهای ما اینه که مدل موشون رو چجوری بذارن و دولت هم نمیذاره. بینندگان گرامی، در اینجا برنامه سینما به پایان میرسه. با ما تماس بگیرید و نظرات و پیشنهادهای خودتون رو برای بهتر شدن این برنامه برای ما بفرستید. تا برنامه بعدی، روزهای خوشی رو برای شما آرزو میکنم.